سلامت باشی. همین مرکز پنجشیر است. خود از کدام سی پنجشیر هستی؟ ما از روخه هستم. خب از روخه پنجشیر هستم. خب حالا کجا رفته بودی؟ مرکز رفته بودی؟ حالا مرکز رفتم نگرم. خب همین پنجشیر زیاد معطول است، مردم زیاد در چکر میاد. چرا میاد برای چکر؟ کجاش زیاد معطول است که مردم میاد برای چکر؟ پنجشیر روخه زیباست. همه ولسوالی های پنجشیر زیباست. آب و هوای بسیار خوب میگم. همه جو تازه است دیگه؟ میان از پنجشیر دیدار میکنم. خب این یک چیز زیاد مشهور است که مردم از او استفاده میکنن. مثلا یگان تا میگه توت پنجشیر زیاد مشهور است، یگان تا میگه چرمز زیاد مشهور است، یگان تا میگه خوردنی زیاد که مشهور است. در پنجشیر چی است؟ همین خوردنی که زیاد در پنجشیر مشهور است، همین توتش و چهارمغزش دیگه. همین دوغ ماسش هست. خب دیگه زیاد که مشهور است. مثلا در یگان جایی که میبینی یعنی مثلا آشک، منتو، شوربایی از خوردن غیر از این دیگه چیز مشهور است. همین قابلی پلو است. خب خودت مکتب میخوانی؟ مکتب خلاص کردیم. خب پانتون هستی جا؟ پانتون است بله یار. خب پر پانتون نمیخوانی؟ پانتون میخوانم. خب آره چی را شروع کردی بخیر؟ حال دیگه دیگه تمرین میکنیم. خب مثلا پانتون دیگه در رشته شرایط درس میخوانیم دیگه سر اول است سال اول. خب اینجا مردم پنجشیر کدام مشکل روبرو هستن؟ خود جواناش خود یک جوان هستی این پنجشیر چی مشکل است که مثلا مشکلش حل نمیشه؟ در حکومت دیگه حل نشده، در حکومت هم حل نشده، یک مشکل باشه که مثلا هیچ حل نمیشه. مشکل دیگه مشکلی نیست که تا حال حل نشده باشه. دیگه یگانه مشکل که هست اول مثلا یک مشکلی که فرد یک جوان هستی و مشکل میبینی و حل نمیشه چی باشه؟ مشکل اقتصاد مردم است. مشکل اقتصادی است. ما خودم از نگاه اقتصاد که بگویم حالا نانآور خانه خودم است. این مشکل اقتصادی است که حل نمیشه. خب اگه جوانش خارج ایران جای رفته یا نرفته؟ جوانا دیگه به خاطر فقر بیچارگی دیگه زیادترشان به سوی ایران، ترکیه دیگه اون طرفای خارج سفر می‌کنن به خاطر فقر و بیچارگی. شکر سلامت باشین یا دیگه کجا هستی ماما بیا یه طرف یعنی زنده باشید. کار هستی فقط بگید ما واسطه دماغ رفتیم چی از دفعه دون کدام ملګری پیټ هم سره ده ما گفتی کدام را با مو خوشگلی خوب است ان شاء الله. الحمدلله سلامت زنده باشید بخیر باشید. سلامت باشید زنده باشید. از کجا هستی خودت؟ خود مسئولات پنجشیر هستم. از کجای پنجشیر؟ از ولسوالی رخ قریش است. خب بسیار خوب. همین پنجشیر یک ولایت بسیار مقبول است، آب و هوایش مقبول است، آبش مقبول است. خودت همینجا که زندگی میکنی چقدر خوش هستی که در ولایت پنجشیر ولایت است مربوط تمام مردم افغانستان است. تمام ولایت افغانستان مقبول است. مردم معقول ما دیگه احساس خوشی داریم، آرامش داریم، خوشحال هستیم. خب همین پشت چی است؟ بیت است؟ پشت سرم بیت است آمدیم کرکت میکنم. خب کرکت علاقه داری؟ بله یا کی در کرکت زیاد دوست داری که خوشت میاد؟ در کرکت تمام بازیکنای کشور ما. خب این در پنجشیر مردم به کرکت ندارند دیگه. ما از طریق تلویزیون شما از تورنمنت کرکت خواهش میکنم که همین کرکت در ولایت پنجشیر کمی رونق بتن، نمایت کنن، ما جوانات تشویق شوند به کرکت. خب خودت کدام بخش پیش میبری؟ بخش بتنگه؟ خودم آل راوندر هستم، بیتینگ هم میتونم، بالینگ هم. خب زیادتر از این مردم که ما میبینیم از پنجشیر از این ولایت‌های شمالی که هست زیادتر مردمش مثلا مربوط فوتبال خوشجرانه اینجا میدان فوتبال هم هست. اینجا کدام تیم فوتبال هست یا نیست؟ تیم فوتبال هستم ولی که بازیکنایی که قبلا بازیکنان نظر به مشکلات اقتصادی بیچاره نتوانستند که بازیکن شوند یا با بازی رو بیاورند یا بکنن بازی، چون مشکلات اقتصادی داشتن. اکثریتشان به کشورهای بیرون به خاطر یک لقمه مهاجرت کردن. تیمی هستن فعلا تیمی قبلا بود تو تیما نیستن. خب مثلا در پنجشیر زیادتر مردم میگه که ولسوالی حصارک پنجشیر، ولسوالی رخا و بازارک اینجا بسیار مقبول است.
خودت کدام منطقه پنجشیر زیاد دوست داری که از او بسیار خوشت میاد که همیشه به چکر میری در کل ولایت یگان جای بسیار مشهور می باشه خودت اونجا میری دیگه مردم تشویق میکنی که اونجا برام مثلا یک مهمان میاد پرسان میکنه کدام جای زیاد مقبول است میگه والا بازارک زیاد مقبول است یا مثلا بازارک خاوک جای کدام جای زیاد مقبول است اگر راست پرسان کنی هر جای زیبایی خود داره در موسم و در هر فصل فرق میکنه در فصل بهار در اوایل ساحای گرم مانند دانابه بازارک رخ مقبول می باشند بعد از او که در ماهای سرطان و اسد سر میشه سرسبزی به طرف ولسوالی دره و پریان زیادتر می باشه هر فصل از خود زیبایی و مشخصات خود داره خب بسیار خوب در این ولایت پنجشیر همین وقتی که مثلا میله باشه چکر باشه و هوا گرم باشه از کدام ولایت مردم زیاد میازی شاید میکنه اگر راست پرسان کنیم کسایی که اقتصاد خوب دارن جیبشان از لحاظ مالی چکتر است نمیآمدن غریبا بیچاره نمیتونن آمده مردم قندار المان سمت جنوب زیاد میان خصوصا بعد از عید رمضان و قربان اکثریت وقتا مسائل بسیار زیاد میباشه این که مردم قبلا میگفتن که والا پنجشیر مردم شکر است زمان جمهوریت وقتا یا من دروغ پروپاگاند ما خودم شاهد هستم در همه مردم میآمدن شب روز گپا نبوده و نه است این که دشمن توطیه میکرد در بین افغان ها تو پختونی تو هزاره تو تاجیکی نه تا خبر طول دروغی وی طول در افغانستان طول مسلمانان یا تا خبری بیخی نو او نشته ده زه ستاسو یا تلویزیون نه به طریق نه د امارت اسلامی د مشرتابه نه یوه هیله لرم هغه هیله دا ده چې ما غوندې نور خلک شته دي ما غوندې ځوانان شته دي چې پخوانی حکومت کې و دنده کوله نن هغه بیچارهګان وظیفه نه لري دنده نه لري څوک ورته وظیفه نه ورکوي تاسو وایئ چې ځوانان مهاجرت ونکړي ځوانان دې خوا اخوا لاړ نه شي چې دی په حکومت کې ورته دنده نه ورکوي دی نه نیسي هغه بیچاره څه وکړي مجبوره دي چې یا لاړ شي ایران ته یا لاړ شي پاکستان ته هلته هم چې لاړ دغسې بیچارهګان بدې ورځې وباسي او راشي د امارت اسلامي مجاهدینو نه مشرتابه نه دا مې هیله ده چې وروره خپلولي ان المؤمنین اخوة آیه مبارک چې ده باید هغه باندې صحیح مونږ تاسو رفتار وکړو په ټول باندې تطبیق کړو نن چې زه غریب یم ما ته وظیفه نه پیدا کېږي کار نه پیدا کېږي ته مو وظیفه نه ورکوې چې ته پخواني حکومت کې چې څه شی وکړم مجبور یو چې لاړ شو یا غلا وکړو یا لاړ شو یا بل کار وکړو څه وکړو د مجبوریت نه خلک مجبوره دي بالکل دا پښتو دې چېرته زده کړې دومره ښایسته پښتو وایې پښتو مې الحمدلله مخکې ویلي ټول مسلمانان الحمدلله افغانان یو پښتو زموږ د افغانستان دویم ژبه ده رسمي ژبې دي چې پښتو فارسي ده باید هر افغان لپاره لازمه ده چې دا دوه ژبې زده کړي ما پوهنتون ویلی ده پوهنتون کې مې ویلی و نور قبلا جمهوریت کې مې وظیفه و پښتانه سیمه کې مې ډېر وختونه تېرې کړي دي ځکه چې مې ښېګڼه کړې ده انسانیت کړې ده چې نن ستاسو تلویزیون له طریقې نه دا غږېږم او خلک ته وایم چې پښتو مې زده کړې ده د پښتانو سره مې ډېر وخت تېر کړی پښتانه زما ورونه دي زما د سترګې سر دي قربان بشه مننه الله دې راته وساته بسیار زیاد تشکر میکنم که امروز ما گپ زدی یکی از مشکلات خود نخواسته که در پنجشیر باشه چی است که تا بالا حل نشده باشه مشکلاتی که فعلا در پنجشیر است براتون قبلا گفتم امیز بیکاری است که جوانای ما اکثریتش که بودن وظایف داشتن وظیفه داشتن فعلا اکثریتش بیکار هستن مشکل عمده و اساسی فعلا از مردم پنجشیر بیکاری است خب که قبلا هم براتون گفتم مجبور است مردم از اثر بیکاری و بیجایی مجبور است برای به کشورهای بیگانه و همسایه مهاجرت کنند مشکل عمده‌اش هم است یا خداوند مهربان است این یک جوان دیگه خوب است لالا جان جان جور است مادر تو نگید بسیار دیگه فامیل اونایی بسیار کلام بود باید مادر آزاد من نمیتونم کجا را اون دستی بخوایی وظیفه میگیره در کدام بخش کار خب چطور باز کار بارتون خوب است؟ والله خوب است شکر ماش که میرسه؟ ماش میرسه نانم بیخی دیگه متوسط وقتی که؟ خوب است گزاره میشه؟ میشه گزاره چطور دیگه حکومت ناو میان کنه درس تقریبا خوب است؟ یا خداوند مهربان کمک‌های مؤسسات و دیگه برای مردم میرسه نمیرسه؟ نه
یگان وقتی ما میان میرا پرسان کردیم میگه مردم میگه بیری کمک‌ها زیاد بوده و ما نمیرسه در میرا که ولسوالی ها یا هست. تعداد مردم زیاد است دیگه این چیز کمک‌ها دیگه تعداد مردمش میرسه نفوس هم زیاد است مردم هم زیاد است از کابل هم میشه نه از تمام ولایت فعلا دیگه پنجشیر خب از می خود پنجشیر کوچ یا خانواده پنجشیری ها زیاد اینجا برآمدن رفتن یا نه کسی نرفته کم رفتن تحولات دیگه می گپ خدا داره که از مردم میره از جای دیگه از دیگه ولایت ها میاد اینجا مردم سرگردون از دیگه پیش میکنه که یک لقمه حلال است کجا پیدا بکنه پیش زندگی خود پیش. خب خودت چی خواسته داری از حکومت که فعلا از در افغانستان از امارات اسلامی چی گفته خودت یک کارمند امارات هستی چی میخوای از حکومت؟ ما از امارات اسلامی همین خواهش داریم که به مردم زمینی کار هم مساعد بسازه که تا جوانای ما نرن در کشورهای بیگانه و استعمال بیگانه شدن مثال به دیگه مواد مخدر روی برن در کشور خدمت باشن کار بکنن تحصیل بکنن تا خدمت باشن. سلامت باشید زنده باشید. کدام داری پنجشیر زیاد خوشت میاد؟ پریوم خود از کدام معروف است از خاصیانه و طرف بخار گیری خاص است خب این مرکز است این مرکز پریان دیگه چی میگیری کیسو میایی؟ نه خیجا جای اصل اقامتگاه ما میجا سیاره جای طبیعی زیباش اونجا. خب اینجا باز که بری نمیگی که برو به طرف رو خچی میگی اینجا پریان اومدی. نه کاس با کاس کار نوارد فعلا الحمدلله محترم گفتیم برات که امارات اسلامی حکومت هر گوشه دنیا که بری کاس کار نوارد. خب این میال ما از برادرم پرسان کردیم زیادتر از این جوان‌ها از پنجشیر از دیگه ولایت‌های افغانستان رفتن چی پیام برای اون جوانایی داری که از وطن مثلا فراریستن میرن میگرسن؟ حالا بابا گفتنی ما نیست که از امارات اسلامی خواهش مقامی داریم که زمینه کار مردم مساعد بذاریم که تا جوانای ما است کشورهای بیرون بردارن اونجا تحصیل بکنن خدمت برای مردم قربان شما سلامت باشید. پنجشیر خایسته و کله ولایت متاسفانه هم ډیر زیاته مننه کوو چې خبرونه تر دې دمه ګورئ او بیا موږ راغلي پنجشیر ته ونیزدګو نورو سیمو ته به ځو تاسو هم راسره ملتیا وکړئ راسره پاتې الله مو خوشحاله لره.